دوستای عزیز سلام، خدا کنه خوب باشین. چی بگویم دوستای عزیز، چقدر بگویم که روحشان شاد، چقدر بگویم که خداوند فامیلا را تسلیت بده. خسته شدیم دوستای عزیز، ببخشید بسیار زیاده. I can't talk. دوستای عزیز یک براتون بزنم، خودم خیلی مریض بودم، بیخی واقعا مریض شدیم. که در سوشل میدیا این چیزا را میبینم، اذیت میشم، از قلب اذیت میشم. مرگ دوستای عزیز، مرگ حق است، کلگی ما میدانیم، پشت کلگی میبره همه گیره. اما فقط گپ همیست که he didn't deserve it. اصلا حقش نبود که ده سن سال خوردش از بین بره. تا عزیز مرگ حق است، همه ما قبول داریم، همه ما یک روز از این دنیا میریم، اما he didn't deserve it. حقش نبود که به قسمی بیرحمانه از بین بره از این دنیا. ایون اگر از این دنیا میرفتم به قسمی بیرحمی نه دوستای عزیز، که حتی مادر پدرش فامیلش توتا و پرچایشان پیدا نکنه. واقعا دوستای عزیز بیخی چیزی به گفتن دیگه نمانده. ما بیخی از بین رفتیم همگی. اونا خو رفتن از این دنیا، شهید شدن، اما ما را آهسته آهسته همراه خود میبرن، چون ما بیخی این چیزا را دیده دوستای عزیز مریض شدیم. بیخی نمیتونیم، احساسی که در قلب ما هستم مستاب کده نمیتونم. واقعا خیلی درد کرد، قسمی بیرحمانه که طفلای ما را پرچه میکنن، توتا میکنن، جوانای ما را توتا میکنن. جوانای با استعداد ما از افغانستان خلاص شد، کس نمان دیگه. کی ماند افغانستان؟ اونا را از بین بردی، ما را از بین ببری. از این حالتی که ما هر دقیقه میریم و هر دم شهید شویم، طرف هموطنان خود ببینیم. او وطن ما را که واقعا از دوزخ بدتر شده، ما را از بین ببری که از اقلی چیزا را خود تحملش دیگه نداریم و نبینیم. خسته شدیم هموطنان عزیز، بیخی خسته شدیم. هر روز درد، هر روز غم. پاکستانی ها را یک چیز بگوی کلش میخیزه. از ما هموطنای ما را هر روزی پاکستان لعنتی از بین میبره. خدا لعنتتان کنه پاکستانی گکا، شما هموطنای ما را از بین بردین. پاکستان لعنتی. دوستای عزیز یک دانه ویدیو درست کردم براشان، دویت کردم، همگی بالاتر از 500-600 نفرشان برای من دویت کردن، من را دو زدن، فاش دادن، هر آن چیزی که در زبانشان آمد گفتن و اختاریه برای من دادن. لعنتی ها، شما ده یک ویدیو در گرفتی که به ضد پاکستان من درست کردم. وای به حال ما، وای به حال ما که وطن ما را در دادین، هموطنان ما را پیس کردین، توتا کردین، پارچه کردین. الهی وطنتان از بین بره. پاکستان خداوند امریکا را اینقدر استقامت و توانایی بده که بسته کلتان فرش کنه. هموطنان ما را از بین بردی، شما تمام گیر از بین بردی. چی فکر میکنی کار دیگه کس است؟ تمامش پاکستانی های گنده است. کلفتا گمتان کنه شما. و در افغانستان ما روز هزارها نفر شهید میشه، هیچ کس پرسانگوی هموطنان ما نیستن. میاین استاد میشن، باز یک تسلیت میگه. در یک تسلیت دوستای عزیز بر من کسا بگه چی میشه؟ در یک تسلیت هیچ چیز نمیشه. یک تسلیت خب ما من حیث هموطن به یکی دیگه خود داده میتونیم، از او هیچ چیز جور نمیشه. درد دل داغ از او مادرار شما برده میتونی که یک تسلیتتان نمیتونه کسی ببره. پس به حق باید به حقدار داده شود، باید عاملینش یا چطور ما این جابجا میکنیم، یا چطور داخل کشور ما غیر قانونی چیزا را میکنه. چرا پرسانگو نداریم؟ چرا کسی نیست که تلاشی درست کنه؟ چرا کسی نیست که صحیح پرسان کنه و ببینه و صحیح کل چیزا مواظبت کنه؟ هر کس دنبال عزیز که بر خود پیسه و چیزا را بگیره و بر اولاد خود در خارج روان کنه، سرش تحصیل کنه. تمام اگه در دنبال عزیز، هیچ کس در دنبال عزیز نیست که وطن ما را جور کنه و هموطنای بی بضاعت ما که اونجا تمام اگه پیسه و نان در شکمای خود بندازه، نقه شکمای خود پنداندن و اولادای خود خارج روان میکنن، سر اونا سیف باشه سرشون و در موترای ذره میگردانه. این مردم عام تامه که میگردن بیچاره، این در روز هزارها شهید که پیدا میشه، صدها شهید که پیدا میشه،
میشه یا چی میشه؟ پس اینا چطور شود؟ اینا چطور مواظبتشان شود؟ پلیس صحیح داشته باشین، تلاشی درست کنین، صحیح مواظبت کنین از کشور. اگر کس نمیتونه تمام اگه بخیز از جایگاه خود بخیزن که مردمای خوب صادق بشینه در سر چوکی و از چوکی و مردم مواظبت درست کنه. اگر نمیتونین پس کنار بذارین. و لعنت به کسایی که پاکستان حمایت میکنه و میرن در داخل، لعنت به کسایی که پاکستان لعنتی را حمایت میکنه و در داخل کشور خود مواد انفجاریه را میاره و مواد غیر قانونی و چیزا را میاره و کشور خود هموطنای خود از بین میره. تا باشه ما وطن فروشا باز میاین. ما یک دویت که کرده بودم دوستای عزیز، باز از افغانا میاین که خودت همه تورستی که نمیفهمم معلوم میشه. چرا مرا چرا دو میزنین؟ برو بی غیرت او وطن فروش، برو کسای بجنگ که هموطنای ما را پیس کردن، توته کردن، از بین بردن جوانا را، طفلا را. که تزو بجنگ، که ما می جنگی، که هموطن خود می جنگی بی غیرت. یک ذره اتفاق از وا یاد بگیرید. شما وطن فروش هستی که وطن به ایالت است. اگر وطن فروشی نباشه، صادقی باشه و صداقت در وطن ما باشه، هیچ وقت از سر وطن ما هموطنای ما ایالت که امروز از دوزخ بدتر شده. شما صفحات مجازی بر شما گفتنی دارم. شما چرا پاکستانی گکاره میگیری حمایت میکنی؟ او که یک دانه خواندن افغانی را زمزمه کرد، افغان جلبی و نمیفهم اینا کلگیش میمانه. الله دختر تمام صفحات که میبینم اونم یک دختره که نمیفهم فیفی بود چه بلایش بود، او را مشهور ساخته. حالا یک چشم سبزه که دیگه است او پیدا شده، او را میگیرین شما سپورت میکنی، بلند میکنی. دید که از پاکستانی ها که کل افغانم و ما قربان چم و صدقه چم گفتنش فالویش کردن، او دوگام افغانی جور کرده میره بلند پسش. ولی که یک بچه از سر روش الماس بریزه پاکستانی باشه، ولی که من طرف از او سیل کنم. درست است که گناه از او نیست، اما او از امو کشور لعنتی، از امو خاک است که هموطنای ما را امروز خاک کردن، پیس کردن. شما چطور غیرت ندارین؟ دخترها را میری من صدقه من قربانت شوم، حالی چند تای دیگه سپورت ما را اونا میگیرن در صفحات مجازی خود دو میزنن هر کدامشان. به خاطر که ما یک ویدیو در ضدشان جور کردیم از همون خاطر ما را دو میزنن. اونا چرا ما را سپورت نمیکنن که شما سپورت میکنی؟ اما قدر بر ما جواب ما بده، چرا قبی غیرتی میکنی؟ اینما تو وطن فروشی کردی که امروز وطن ما در ایالت است. پس هیچ وقت در صفحاتتان وقتی که پاکستانی ها را حمایت میکنی، وقتی که دشمنای وطن ما را حمایت میکنی، پس کسایی که شهید میشن او را در صفحاتتان نندازی. به خاطر نندازی که از اونمو خاک شما حمایت میکنین که امروز قدر اونا بلند شدن که خود هموطنتانه و وطنتانه از بین میبرن. شما اگر وطن فروش کسایی نباشن، اون پاکستانی ها قدر جرأت ندارن. چرا اونا ما را سپورت نمیکنن که شما او را حمایت میکنین؟ اما قدر سوال ما را جواب بدین. چرا اونا ویدیوهای ما را پست نمیکنه که شما تمام روز از پاکستانی ها ریجه بر ما افغان گفته پست میکنی؟ او افغانی نیست، او پاکستانی گنده است. بس دخترای افغان هم میتونی به تمسخر بگیری ها، خوب میتونی و با دخترای پاکستانی رخت چی میده مال او را قسمی پست کنی. نه، دخترای افغان خو خراب هستن و دخترای افغان خو گنده هستن. ما خو هیچ چیز نیستیم. اونم پاکستانی ها که براتان هر چیز است، بری پاکستانی را بگیرین، بری دخترای پاکستانی را بگیری. پس با چرا افغانی را میگیری زنتان میسازی؟ افغانی را زنتان میسازی، با پاکستانی را میدمال چیدمال میگیری. تو شما دخترای افغان برای پاکستانی برابر میکنی. بچه های پاکستانی پشت ما مرد، به خدا که ما سر از او جمع پام بگیریم. دمی قصه شان هم نیستیم. شما هستین که دور از بچه های خوب باشه، بی غیرت هستی پشت دخترای پاکستانی میری او را ناز میدی و دخترای افغانی را در صفحات خود دور از صفحات خوب باشه در پیجای خود مندازن، سرش تمسخر میکنن و دخترای پاکستانی و دیگه جای مندازن میدمال میشه. دقیقه بی غیرت هستین. چقدر بی غیرت باشین. والا مرا خنده میگیری. من خانم هستم، بالاتر از شما از غیرت من خوب است. با شما